ماشین رولینگ دوقلتکی نامیرا برای تولید پیچ از قطر 5 تا 26 میلیمتر و با دقت 0.02 میلیمتر کاربرد دارد. در این ماشین بدون احتیاج به بستن قطعه کار و با قرارگیری قطعه به وسیله دست بین دو غلطک دوار و اعمال فشار پروفیل، رزوه ایجاد و کامل می شود. از مهمترین قابلیت‌های این ماشین رزوه کامل پیچ تا آخرین دندانه با دقت 100 میلیمتر است. در این روش عمر غلطک‌ها بسیار بالا رفته و استهلاک ماشین به حداقل رسیده است. این ماشین در دو نوع نیمه خودکار و خودکار تولید می شود که در هر دو نوع می توان مقدار نیروی اعمالی به پیچ، سرعت رفت و برگشت و سرعت رزوه زنی را از طریق سیستم لمسی HMI تنظیم نمود. این دستگاه قابلیت ایجاد رزوه‌های میلیمتری و اینچی و رزوه‌هایی با پروفیل خاص را دارد. برای بهینه‌سازی مصرف انرژی از اینورتر و افزایش قابلیت کنترل تمام قسمت‌ها توسط مانیتور لمسی HMI استفاده شده است.